یه نکته رو باید یادمون باشه که همچنان کلیسا انحصار کتابت دستشه. محصول اولیه‌شون رو قرار میذارن که روی چاپ یه انجیل کار بکنن که بتونن این انجیله رو بعداً به کلیسا بفروشن. سوال اصلی تر پس اینه که چرا این اختراعاتی که در شرق اتفاق میفته اینجوری مثل ماشین گوتنبرگ جهان رو تغییر نمیده؟ کلیسا داره یه چیزی رو میفروشه که اصلا مال خودش نیست، اصلا دست این نیست و این ضربه نهایی ماجراست به انحصار کلیسا. سلام، خیلی خوش اومدین به دنیای فرم و محتوا. من بردیا پوربهرامی هستم و این یک اپیزود دیگه از مغز خره که تقدیم حضورتون میشه. داریم با هم در رسانه و فلسفه و جامعه چرخ میزنیم و داستانمون تا جایی رسید که گوتنبرگ آمد. حالا میخوایم بریم سراغ این که ببینیم گوتنبرگ پروژه ماشین چاپش رو چجوری پیش میبره و خواهیم دید که وقتی این رسانه نوظهور یعنی ماشین چاپ در کنار مارتین لوتر قرار میگیره چجوری میتونه انحصار چند قرنه کلیسای کاتولیک رو در اروپا به هم بزنه و نگاهی بکنیم به تفاوت فلسفی در خط فارسی و خط لاتین. این جناب یوهانس گوتنبرگ که یک زرگر و فلزکار آلمانی اهل شهر ماینسه، اونجا یه کارگاهی داره، کارگاه فلزکاری و زرگری داره و این ایده ماشین چاپ اونجا به ذهنش میرسه چون میبینه که هم کار با فلز رو بلده، یعنی حالا میبینه که خب یعنی اینا عواملشن، چیزایی که دیده چیاست، اینه که خب کار با فلز بلده فلز رو بتراشه و شکل حروف رو بخواد در بیاره و اینا. از اون طرف قبل از این ایده خب چاپ وجود داره، چاپ قالب چوبی وجود داره، یعنی میان روی یه صفحه چوبی یه صفحه رو تراش میدن اون چیزی که میخوان چاپ کنن و بعد با دست اینو چاپ میکنن، یه چیزی شبیه به این سفره قلمکارایی که ما خودمون تو اصفهان داریم الان، با اون منطق و ساز و کار چاپ انجام میشه. از اون طرف یه چیز دیگه که میبینه دستگاه‌های عصاره‌گیر انگورن که این خوشه‌های انگور رو می‌ریزن توش و فشار میدن و آب انگور در میاد که اینا بعداً برای شراب استفاده بکنن. میاد اینا رو میخواد با هم ترکیب بکنه، یعنی بتونه حروفی رو تراش بده توی دستگاه بذاره و با استفاده از یه سازوکاری شبیه اون دستگاه عصاره‌گیر انگور یه دستگاهی باشه که یه فشار برابر به کل اون صفحه وارد بکنه که اون صفحه چاپ رو بتونه انجام بده. این ایده اصلی ماجراست. منتها برای پیاده سازیش سرمایه میخواد دیگه. با یه وکیل و سرمایه‌داری به نام یوهان فوست صحبت میکنه که متقاعد میشه بیاد روی این پروژه سرمایه گذاری بکنه که در واقع اصلا یه پروژه تجاری تعریف میکنن. چه پروژه تجاری؟ برای که اون MVP درست بشه، اون محصول اولیه تولید بشه، اه، یه نکته رو باید یادمون باشه که همچنان کلیسا انحصار کتابت دستشه. در نتیجه اون MVP که میخواد درست بشه باید به مذاق کلیسا خوش بیاد. چی به مذاق کلیسا خوش میاد؟ خب کتاب مقدس طبعا. در نتیجه اونا محصول اولیه‌شون رو قرار میذارن که روی چاپ یه انجیل کار بکنن که بتونن این انجیله رو بعداً به کلیسا بفروشن، که بعداً در تاریخ رسانه اون انجیل معروف میشه به انجیل 42 سطری. 3 سال طول میکشه، این فست خسته میشه از اون وسواسی که گوتنبرگ داره به خرج میده و خروجی نداده کار هنوز دیگه. دمدمای تموم شدن کار صبرش تموم میشه و میره ازش شکایت میکنه. یه نگاهی فقط خوبه به سرعتی که اینا مد نظرشونه هم بکنیم، چون میخوایم ذهنیتمون با زمان پیش بیاد دیگه. الانی که ما میگیم ماشین چاپ، مثلا دیگه در کم سرعت ترین حالتش یه پرینتر خونگی تو ذهنمون ممکنه بیاد، اما سرعتی که این پروژه مد نظرشه اینه که بتونه در 3 سال 180 تا انجیل درست بکنه. یعنی مثلا میشه سرعتش عملا اینه که یه کاتب در
طول یک شبانه روز مثلا 1 یا 2 صفحه بتونه کتابت بکنه، ولی ماشین گوتنبرگ باید بتونه که بین 300 تا 500 صفحه در روز چاپ بکنه که این میگم در مجموع میشه مثلا در طول 3 سال 180 تا انجیل چاپ بکنه. برای ما الان سرعت خیلی کندیه دیگه، ولی اون موقع میبینید که مثلا سرعت 150 برابر تا 250 برابر شده. مثلا اگر در نظر بگیریم کاتب 2 صفحه چاپ میکنه، دو صفحه مینویسه در روز، ماشین چاپ 500 صفحه در روز مینویسه، یعنی 250 برابر قراره که تولید داشته باشه. خب این خیلی سرعت عظیم و عجیب غریبی به رسانه اضافه میکنه دیگه این ماشین. خب گفتیم که صبر فوست تموم میشه و ازش شکایت میکنه و دادگاه هم با عزتون گوتنبرگ رو محکوم میکنه، اونجا شکست میخوره و چون پولی هم نداشته، جریمه و سرمایه فوست و برگردونه، مجبور میشه هر آن چیزی که اونجا وجود داشته رو واگذار کنه به فوست و خداحافظی کنه از میادین و بره به دوران بازنشستگیش برسه. فقیرم از دنیا میره و پیتر شوفر که از کارمنده خود گوتنبرگ، در واقع شاگرد گوتنبرگ، میاد مدیریت کار دست میگیره و اون پروژه موفق میشه و میره جلو که به این برمیگردیم. منتها یک سوال اساسی رو باید بهش جواب بدیم که بسیار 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 سوال مهمیه و من امیدوارم که بتونم به خوبی این مطلب رو ارائهش بکنم و توضیحش بدم که شرمنده موضوع نشم. و اون هم جواب دادن به این سواله که آیا پیش از گوتنبرگ چاپ وجود داشت؟ و جواب این است که بله، وجود داشت. قرنها قبل از گوتنبرگ در چین و کره چاپ وجود داره. در چین از قرن 8 میلادی از روش همون چاپ با قالب چوبی دارن استفاده میکنن که گفتیم یک صفحه کامل کنده‌کاری میشه و روش جوهر میزنن و مثل سفره قلمکار در واقع چاپ میکنن که یه صنعتگری به نام بیشنگ میاد حتی حروف متحرک، همون در واقع تکنیکی که گوتنبرگ هم ازش استفاده میکنه، بهش میگیم حروف متحرک دیگه، یعنی قالبای کوچیک کوچیک حروف مختلف، اینا حروف متحرکن. اینا رو با استفاده از سفال درست میکنه. قرن 11 میلادی، تقریبا 4 قرن قبل از گوتنبرگ. این چینش. توی کره اساساً میبینیم که توی قرن 13 یعنی 1-2 قرن قبل از جناب گوتنبرگ، اونجا اصلا حتی حروف چاپی متحرک فلزی اونجا وجود داره و یه کتابی به نام جیکجی سال 1377 میلادی در کره چاپ میشه، دقیقاً با همون روشی که گوتنبرگ ماشین چاپش رو اختراع میکنه. حالا سوال اصلی تر پس اینه که چرا این اختراعاتی که در شرق اتفاق میفته اینجوری مثل ماشین گوتنبرگ جهان رو تغییر نمیده؟ دلیل اصلیش رو ما میتونیم در ماهیت زبانها و خطوط شرقی دنبال بکنیم. یه مانع مثلا در زبان چینی اینه که زبان چینی هزاران کاراکتر مختلف داره و مصیبت اینه که بخوای شما از این هزاران قالب، هزاران کاراکتر، هزاران قالب درست بکنی، از هر کدوم چند تا، چون توی یه خط یا توی یه صفحه طبعا یک بار یه حرف تکرار نمیشه دیگه، بارها و بارها تکرار میشه. و یه خورده عمیق‌تر اگر نگاه بکنیم، این انقلاب چاپ که میاد در قرن 15 تاریخ ارتباطات رو برای همیشه تغییر میده، باید یه خورده عمیق‌تر بهش نگاه بکنیم و یه خورده عمقی‌تر از صرف یک انقلاب تکنولوژیک بهش نگاه بکنیم. یعنی صرفاً گوتنبرگ یه ابزاری برای تکثیر نمیسازه که اونم هست، اما موفقیتش صرفاً موفقیت میگم امکاناتی و تکنولوژیک نیست، موفقیت فنی نیست الزاماً. یه مرحله عمیق‌ترش اینه که یه عمق فلسفی هماهنگی بین منطق ماشین چاپ
و منطق جهانبینی نهفته در الفبای لاتین وجود داره که این کار رو برای گوتنبرگ راحت میکنه. یعنی چی؟ باید اینجوری، یعنی یه لحظه باید ماشین چاپ رو بذاریم کنار و به این فکر بکنیم که خط چیه اساساً؟ خط فقط و فقط مجموعه‌ای از علائم نیست، بازتابیه از نحوه نگرش یک فرهنگ به مفاهیمی مثل واحد، کل، رابطه و هویت. در واقع خط یه ریاکشن فلسفی به جهان، یه واکنش ذاتیه که ما به جهان اطرافمون داریم. و حالا نگاه بکنیم با هم تفاوت این منطق حروف رو. توی الفبای لاتین که بستر کار گوتنبرگه، یه سری ویژگی هایی هست که اون زبان و اون الفبا رو خیلی گزینه ایدئالی میکنه برای اون فرایند مکانیکی که توی چاپ قرار ایجاد بشه. یکیش ذاتگرایی و هویت مطلق حروفه. یعنی چی؟ یعنی در الفبای لاتین که نگاه بکنیم که در واقع ریشه تمام این الفبایی که ما زبانهای مختلف امروز مثل اسپانیایی، انگلیسی، آلمانی فلان اینا همه چیز میگن، اینا الفبای لاتینه دیگه. این الفبای لاتین هر حرفی که توش هست یک واحد مستقل، ثابت و مطلقه. یعنی چی؟ یعنی حرف A لاتین رو شما نگاه بکنید، حرف A الفبای لاتین رو نگاه بکنید، همیشه همین شکلیه، چه اول کلمه، چه آخر کلمه، چه وسطش، چه بالای صفحه، چه پایین صفحه، چه این ور خط، چه اون ور خط. هیچ جایی نیست که شما مثلا حرف A رو توی فونتا کار ندارم توی یک فونت ثابت در نظر بگیرید. امکان نداره شما در یک فونت ثابت بیشتر از 2 تا A در حروف لاتین پیدا بکنید. یه A بزرگ، یه A کوچیک، یه B بزرگ، یه B کوچیک. و این اصلا میگم هیچ فرقی نمیکنه که کجای صفحه قرار میگیره. یکی دیگه از ویژگی‌هایی که توی خط لاتین وجود داره اینه که ماژولاره و تعویض پذیره. ماژولار یعنی قطعه است، یعنی حروف تو هم نیستن. حالا یه خط پیچی متصل دارن، اما اون چیزی که داره به عنوان بیس و بستر چاپ استفاده میشه یه خورده فرق میکنه داستانش. اینا از هم جدان، اتصال ندارن. این واحدهای استاندارد میتونن مثل آجر کنار هم بشینن و بعدن جاشون رو به راحتی عوض بکنن با هم دیگه. یعنی فرقی نمیکنه شما A رو قبل B بذاری یا B رو قبل A، به لحاظ ترکیبی کاملا امکانش رو بهت میده. و یه چیزی وجود داره که این خیلی حرف داره برای گفتن و اون استبداد خط کرسی واحده. شما اصلا دفتر انگلیسی چه ویژگی داره؟ اینه که 2 تا خط دیگه محدودت میکنه و شما یه سری حروف بین خطوطه، یه سری حروف از بالا شروع میشه تا خط دوم، یه سری حروف از خط اول شروع میشه که خود از خط دوم پایینی میزنه بیرون. استبداد خط کرسی واحد داری و تمام حروف میتونن مثل یه لشکر سرباز همقد کنار هم قرار بگیرن که کاملا توی خط انگلیسی هم همه الان کلا همه الان میتونید ببینید دیگه. هر فونت انگلیسی پیدا میکنید شما حروف بالا پایین نیست. حروف چه به لحاظ کرسی پایینی و چه به لحاظ ارتفاعی یک هماهنگی خیلی عجیبی با هم دارن. یعنی خط پایین کرسی که خیلی مشخصه، در واقع عدول از اون خط هم تا یه حدیه، از یه حدی دیگه بیشتر نیست. عدول از در واقع کرسی بالایی هم از یه حدی بیشتر نیست. و این در واقع همزمان هم جهانبینی رو میسازه و هم از جهانبینی نشأت میگیره. حالا برمیگردیم بهش. اما بیایم بریم زمانی که خط لاتین داره برای ماشین چاپ استفاده میشه، نگاه کنیم ببینیم مثلا حالا به عنوان یه سامپل برای مقایسه ببینیم اینور تو ایران چه خطی داره به وجود میاد. تقریبا همزمان با دوره‌ای که نستعلیق داره شکل میگیره تو ایران. و حالا همون فونت نستعلیق رو، خط نستعلیق رو ما در واقع یه شاهد مثال بگیریم برای
بررسی تفاوت جهانبینی و منطقی که توی این دوتا خط میتونیم پیدا بکنیم به لحاظ فلسفی. ویژگی اولی که متفاوت میشه توی خط نستعلیق سیالیت و کرسی‌های متعددشه. یعنی برخلاف اون نظم خشکی که توی لاتین هست، توی نستعلیق یه دونه کرسی ندارید شما. بعضا من خب قبلا چند سالی خوشنویسی کار کردم، یکی از چالش‌هایی که ما داشتیم به خصوص زمانی که می‌خواستیم خط قدما رو تحلیل بکنیم، پیدا کردن کرسی در اون خط یکی از چالش‌های اولیه‌مون بود و یهو نگاه می‌کنیم این مثلا یه خطی از میرامات شما می‌تونی ببینی که یهو 5 6 تا کرسی مختلف داره. نظم داره اما بر یک کرسی واحد سوار نیست. استبدادش رو از خط کرسی نمیگیره. و در واقع اون کلمات و حروفی که توی اون خط وجود دارن توی یک جریان پویا و داینامیک و موج مانندی بالا پایین میره و هدفش اینه که در یک کلیتی به یک هارمونی برسه. صرفا حروف نمیان وارد صفحه بشن که یه قانونی رو دست بگیرن بر اساس یه قانونی برن سر جاشون وایسن. یه تفاوت ویژگی دیگه که خیلی اساسیه و خیلی زیباست، هویت در رابطه و کثرت فرمیه که توی مثلا خط نستعلیق و بقیه خطوط فارسی و عربی وجود داره. اینه که حروف اساساً در این خط هویت مطلق ندارن اصلاً. یعنی چی؟ یعنی شکل یک حرف کاملا کانتکستچواله، بسته به این که کجاست در کلمه اول شکلش فرق میکنه. اگر اول کلمه است یه شکله، اگه وسط کلمه است یه شکله، آخر کلمه است یه شکله. بعد تازه میاد حروف همجوارش بر اساس حرفی که میخوای بنویسی نسبت به کلمه بعد و قبلش یه تجسم و تجسد کاملا متفاوتی پیدا میکنه و اینجاست که یه نکته فلسفی عمیق میزنه بیرون از این خط و اون همین کثرت در فرم حروف. یه نکته ای داره توش، اینه که برای اینکه این خیلی مهمه، به این خیلی دقت کنید، برای اینکه یک جزئی در خدمت یک کل باشه حتما لازم نیست از قواعدی تبعیت بکنه که بقیه اجزا رعایت میکنه و نه تنها من برای اینکه در اون کل قرار بگیرم لازم نیست قواعد بقیه اجزا رو تبعیت بکنم و پیروی بکنم، بلکه بسته به اینکه من خودمم کجا میخوام، من واحد هم کجا میخوام به اون کل خدمت بکنم قواعدم فرق میکنه. یعنی شما یه حرف مثلا چه میدونم هی جیمی نستعلیق و بسته به اینکه کجای کلمه است شکلش فرق میکنه، بسته به اینکه با چه حرفی ترکیب میشه هم شکلش فرق میکنه و بعد بسته به اینکه کجای سطر قرار میگیره شکلش فرق میکنه و بعد بسته به اینکه کجای صفحه قرار میگیره شکلش فرق میکنه. یعنی این جزء مشخص بسته به اینکه کجای اون کل قرار میگیره اساساً سیال ماهیت و هویتش و این یکسانسازی رو برنتابیدنه و یک انطباق منحصر به فرد شکل میگیره. و این نکته هم ما رو راهنمایی میکنه به یک نکته دیگه، این که ببین یک صفحه‌ای که با فونت نستعلیق میخواد نوشته بشه که الان بهش میگیم قطعه خوشنویسی، الان بهش میگیم قطعه هنری، قبلا که اونم داشته مثل همین کتابتی که توی اروپا اتفاق میافتاده اونم داشته استفاده میشده برای کتابت دیگه. داره میگه ببین تو یه صفحه فونت نستعلیق رو نمیتونی با استفاده از قطعات پیش ساخته مونتاژ کنی بسازی، بعد مثل نقاشی باش مواجه بشی حتی با اون کاربرد کتابتش ها. یعنی شما وقتی که میخوای با هر واحد اون صفحه سر کله بزنی باید به اندازه حروف فکر بکنی، باید به فاصله ها فکر بکنی، به اون خلوت و جلوت یا چه می‌دونم سواد و بیاض یا فضای مثبت و منفی گرافیکی، به همه اینا باید فکر بکنی، به اینکه چند تا مد یا کشیده استفاده شده، نمیدونم ریتم داره چی میشه از اول تا آخر، هی همه رو باید کنترل بکنی. نمیتونی یه سری قواعد تعریف بکنی بگی که خیلی خوب حروف بیان داخل، این
چه حرفیه؟ بله حرف ایه. این قواعد مربوط به حرف ایه. حرف الف میره اینجوری، هر جا هست برو همینجوری بشین سر جات. خب و این در واقع یه خورده عمیق‌تر بهش نگاه بکنیم و به این نگاه بکنیم که آقا این اساساً این با اون قراری که اول گذاشتیم دیگه، وقتی که قرار میذاریم که خط رو بهش اینجوری فکر بکنیم که آیا خط هر ملتی یه واکنش فلسفی به جهان نیست؟ و اگر بخوایم به این سوال جواب بله بدیم، باید حالا به این نگاه بکنیم که خب پس این چه چیزی رو داره بازتاب میده؟ یعنی واکنش فلسفی متفاوتی وقتی به وجود میاد بین خط فارسی و خط لاتین، تفاوت کجاست؟ تفاوت یه بخشش تو پیچیدگیش داره اتفاق میفته دیگه. یعنی ابزارهای بیان یک فرهنگ با روح اون فرهنگ نسبت برقرار میکنن و اینجا داره پیچیدگی زیست متفاوت رو نشون میده که حالا یه کوچولو دیگه چکش میزنم این پیچیدگی زیست توی خط ایرانی رو، خیلی بحث جالبیه. و اینو شما بگم البته به هیچ عنوان ارزش گذاری نمیخوام بکنم یعنی من به همون اندازه که مثلا از گرافیک حروف لاتین لذت میبرم، به همون اندازه هم از خط میرماد لذت میبرم، از نمیدونم استایل بارهاوس و اینا وقتی میبینم کیف میکنم، همون قدم میرماد دارم کیف میکنم، ارزش گذاری نمیکنم. خب به هیچ عنوان، فقط دارم تفاوت میگم، تفاوتی که یعنی بخوام ارزش گذاری بکنم خودم رو سبک کردم، برای که اگر بخوام مثلا ارزش حروف لاتین رو کم بکنم، خب نتیجه مثل چک میاد میخوره تو صورتم، به خاطری که خب اون یک هماهنگی رو با ماشین چاپ پیدا میکنه که جهان رو تغییر میده، در حالی که خب ما همچنان مثلا خوشنویسیمون تهش میاد مثلا تبدیل به یک هنری میشه که میگم ارزش و اون سر جا خودش. حالا اینو میخوام بگم که این تفاوت پیچیدگی زیست رو بین زیست جهان ایرانی و زیست جهان اروپایی خیلی میتونید متوجهش بشید. جای مختلف رو اگه نگاه بکنید، به خصوص بچه‌هایی که میان اروپا زندگی میکنن، اصلا در طول زندگی روزمره یهو نگاه میکنن میبینن چقدر اینا ساده زیستن، واقعا چقدر ساده به مسائل فکر میکنن، چقدر اون پیچیدگی که ما داریم، اون تکلفی که ما داریم و چقدر ندارن. خب یه سری خوبی داره یه سری بدی داره، اما اون وقت میخوام یه نکته ای رو بهتون بگم از پی این ماجرا. این که الان شده مایه ننگ خیلی وقتا برای ایرانیا که ایرانیا قانونگریزن، ولی میخوام حالا قرارمون این بود که مثلا خط نستعلیق یه ریاکشن فلسفیه دیگه، یه جهان بینیه. میخوام حالا ببینیم این قانونگریزیه رو میتونیم با اون یه تطبیقی بدیم. یه کوچولو دارم از بحث خارج میشم میدونم، ولی به نظرم بد نیست دیگه، به نظرم بحث مهم خوبیه که آقا این قانونگریزی به مثابه یک جهان بینی اگر بهش نگاه بکنیم، داریم یه مختصاتی براش تعریف میکنیم. میگیم که آقا همین قانون مدار نبودنه، همین خود همینه که خود به خود سرریز میکنه به یه خطی، به یه فونتی که در عین قانونگریزی زیبایی رو داره خلق میکنه که تو واقعا از دیدن یک قطعه خوشنویسی میر عماد تا بیکران سیر نمیشی. خب و در واقع یه قطعه نستعلیق یه قانون نداره و یه قانون جهان شمول نیست که تو پیدا بکنی و بگی نستعلیق داره ازش تبعیت میکنه. هر جزئی قواعد خودشو داره و ولی در خدمت یک هارمونی داره کار میکنه. یه پارادوکس شگفت‌انگیز دیگه‌ای که توی خط فارسی به وجود میاد که مسلماً به خاطر این پیچیدگی که راجبش صحبت کردیم هست، پارادوکس سرکشی و صبره. خب یه روحیه متناقض وجود داره توش، نه رفتار متناقض. این روحیه چرا متناقض میشه؟ بیایم دقت بکنیم به فرایند یادگیری خوشنویسی. نمیدونم چقدر تجربه آموزش خوشنویسی رو دارید یا نه، ولی این رو من از قول یک استاد خوشنویسی میگم که خط لاتین رو
در عرض چند ماه میشه یاد گرفت خوشنویسیشو. اما خط نستعلیق رو واقعا حالا با استفاده از شیوه های نوین آموزشی و اینا یه خورده کوتاهش کردن، ولی معتقد بودن که یک خوشنویس بعد از 40 سال مشق کردن خوشنویس میشه. خب حالا فکر کن که اینقدر باید کند بشی برای نوشتن نستعلیق، اینقدر باید میلیمتری طراحی بکنی، با آرامش، با صبر عظیم، صبر در نوشتن، صبر در تعلیم، صبر در پختگی. باید اینقدر ممارست به خرج بدی تا برسی به اون دیسیپلینی که توی اون خط شاگردی کنی، باید حرف استاد گوش بدی، نمیدونم فلان فلان فلان. محصول نهاییش چیه بعد از این صبر هولناکی که میکنی؟ قانونگریزی و سرکشیه. یعنی تو برای اینکه بخوای به آنارشی و یه آشوبی برسی، این همه باید صبر کنی، این همه باید کند بشی و این خیلی روحیه عجیب غریب متناقضیه که توی این جهان بینی میتونه شکل داشته وجود داشته باشه. و سوال اینه آخه چجوری میشه از دل این همه صبر، این همه نظمی که از یه قاعده کلی پیروی نمیکنه ولی تیکه تیکه اون نظم منحصر به فرد خودشو داره، چجوری روح سرکشی میزنه بیرون؟ و این در واقع میتونیم اینجوری تلقی بکنیم، اینجوری برداشتش بکنیم که آقا اون آزادیه، اون رهاییه، اون سرکشیه و اون زیباییه از طریق بیقانونی نیست که داره اتفاق میفته. یعنی اتفاقاً یک تسلط عجیب غریبیه بر یک جهان قانونمند خیلی جزئی تری و بعد تو وقتی مسلط میشی به اون جهان قانونمند با اون همه جزئیاتی که شاید بگم صدها برابر مثلا قوانین گرافیکی خط لاتینه، اون وقت تو میتونی از اون قواعد عدول کنی و برسی به اون زیبایی و سرکشی بکنی و فلان و اینا. در نتیجه میخوام چی بگم؟ یه نکته جامعه شناختی میخوام بگم. به این راحتی ها نیست که ما یه برچسب بزنیم به ایرانیا بگیم اینا قانونگریزن پس راهش قانون خوبه. 4 تا قانون خوب، 4 تا قانونگذار خوب بیان 4 تا قانون خوب طراحی بکنن، مشکل قانونگریزی ما حل میشه. خیلی ماجرا پیچیده تر از این حرف هست. اگر که قبول بکنیم که خطمون، میگم یه پیش شرطی داره دیگه، پیش شرطش اینه که ما قبول بکنیم که خط ما واکنش فلسفی ما به دنیاست. حالا اینکه کدومو میسازه مرغ و تخم مرغیه دیگه. یعنی ما نمیدونیم که یعنی خیلی نمیشه ردشو زد، حتما همزمان دوتاش رو هم تاثیر میذارن که روحیه قانونگریز ماست که نمیتونه بر بتابه که بیاد یک خطی خودشو اینقدر ساده، اینقدر بله قربانگو بکنه و از اون طرف هم خود این خطه هم و پیچیدگی یادگیری. شما مثلا یکی فکر کنید یه خارجی بخواد خط فارسی رو یاد بگیره اصلا چه مصیبتی داره. شکل مختلف حروف سر جای خودش، املای مختلف یک صدا با حرفای مختلف سر جای خودش، اصلا این همه سختی، این همه تکلف، شما ببینید که چجوری رو هم تاثیر میذاره و بعد رفتاری رو که ما میخوایم تو جامعه آنالیز بکنیم اصلا نمیتونیم اون وقت به این راحتی با یه 2 تا جمله تکلیف رو روشن کنیم که آقا قانون خوب باشه مملکت درست میشه. حالا برای اینکه دیگه بحثو هم تمامش بکنم هم دیگه تا اینجا اومدیم یه کوچولو آخرش هم بگم، حیف اینجا تو این پکیج نذاریم، این که پس زمانی که ماشین چاپ به ایران میاد چه اتفاقی میفته. یه نگاه کوچیکی به اینم بکنیم بامزه میشه دیگه. وقتی که ماشین چاپ قرار به ایران وارد بشه یک مصالحه و یه نوع تسلیمی اتفاق میفته. یعنی این خطوط تایپی که الان داریم میبینیم که یه کرسی ثابت دارن و قرارگیری بر اون کرسی ترجیح داده میشه و اون طراحی حروف مثلا نستعلیقی توی سطر نویسی فدا میشه، در واقع یه جور مصالحه و تسلیم و پذیرفتنی است که از این قواعد و این ساده سازی حروف داریم استفاده میکنیم دیگه. یعنی دیگه ما الان دیگه میتونیم حروف فارسی داشته باشیم، فونت فارسی داریم که دیگه قالب پذیره، دیگه میتونه
در واقع اون جهانبینی سادگی و اینکه لازمه بالاخره سرعت چاپه اینه که تو دیگه نباید فکر بکنی که آقا مثلا واو بخوام بنویسم، واوی که الان توی حروف چاپی هست سر تا ته صفحه بگردی همش کلا یه شکله، تهش اینه که مثلا یه اتصال بهش وصل میشه یا اتصال بهش وصل نمیشه. در واقع اتفاقی که افتاده دیگه اون جایگشته قطعات گرافیکی خط فارسی کم شده، خط کرسی، قانون اون استبداد خط کرسی حاکم شده و در نهایت میتونیم اینجوری تلقی بکنیم که آنچه که ما از ماشین چاپ نصیبمون شد، که خوب که حالا اصلا میگم اصلا وارد جهان ارزشی دارم نمیشم، فقط دارم تفاوت‌ها رو میذارم کنار هم و فرصتی به وجود میارم که الانی که ما به عنوان ایرانی داریم زیست میکنیم به قول این محتواهای جدید، فرصت اینو داریم که از هر دو جهان لذت ببریم و لذت ببریم. و اینکه این دوتا وقتی دارن با هم مواجه میشن، مواجهه صرفا تکنولوژیک نیست، دوتا جهانبینی فلسفی دارن میان میخورن به هم. جهانبینی که منجر به تولید حروف لاتین میشه و جهانبینی که خط نستعلیق توش در میاد. خب اینجا حالا برمیگردیم سمت همون موضوعی که از اول داشتیم. بر خودم که البته اینجوری نبود که از بحث دور شدیم، حالا برای شما نمیدونم، ولی برگردیم به داستان ماشین چاپ و انحصار کلیسا. خب حالا میخوایم به لحظه اشاره بکنیم و لحظه رو با هم کالبد شکافی بکنیم و واکاوی کنیم که اون ماشین مکانیکی که گوتنبرگ در واقع درست کرد و یه آدمی به نام مارتین لوتر، اینا وقتی دست به دست هم میدن اساسا میبینیم چجوری یک نظم 1000 ساله رو اصلا به هم میریزن و انحصار کلام رو از دست کلیسا در میارن. توی قرن 16 هم دوباره بعد یه خورده اونجای مکسی بکنیم و نگاهی بکنیم، خب دیدیم که در واقع قلمرو بلا منازع کلیسای کاتولیکه و اصلا خود همین واژه کاتولیک هم از کلمه کاتولیکوس به معنی جهان شمول میاد و کلیسای روم به رهبری پاپ خودش رو تنها کلیسای حقیقی و جهانی برای تمام بشریت میدونه، برای همین اصلا اطلاق میشه بهش کاتولیک. خودشون اسمشون رو گذاشتن کاتولیک، ما اصلی ماییم. منتها قرنها پیش یه شاخه ای از این مسیحیت جدا میشه، اون ارتودکس. قرنها پیش مثلا در قرن 11 میلادی ارتودکس راهش رو جدا میکنه، میگه داداش ما با شما نیستیم، برای اینکه شما چیزین مشکل دارین، اعتقاد صحیح که معنی کلمه ارتودکس مال ماست. و این پاپ هم میگه که اجالتا دیگه مرجعیتش رو قبول نداریم. ولی در اروپای غربی همچنان با استفاده از زبان لاتین و اون قدرت پاپ و اینا اصلا یه وحدتی رو داره به کل قاره تحمیل میکنه. اساسا هم با هم دیدیم که چی میشه که ملت هم خوششون میاد، یعنی زوری هم نبوده که وقتی روم امپراتوریش سقوط کرد، خب مسلما مردم میرن پناه میارن به نظم موجود. اینجا دوباره باید برگردیم همون آلمان که گوتنبرگ هم از آلمان پا شده بود دیگه. این لوترم، مارتین لوترم، یه استاد الهیات توی دانشگاه ویتنبرگ و یک راهبیه خیلی چیز معروف به راهب مضطرب، برای که خیلی با خودش مسئله داره، خیلی خود آزارده و خود کمبین و چیزه. یعنی امروز با تفسیر روانشناسی مدرن یه آدمیه که دچار حس ناکافی بودنه و مثلا سوال و دغدغه مذهبیش اینه که آخه چجوری یه انسان گناهکاری مثل من در برابر خدای عادل باید به رستگاری برسه؟ اصلا تو چجوری عادلی هستی که اگر منو به رستگاری برسونی عدل خودتو بردی زیر سوال؟ و شروع میکنه برای که این گذر بکنه از این ایدهش ریاضت میکشه، نمیدونم مثلا میشینه چند ساعت اعتراف میکنه و مثلا خودش رو عذاب میده و فلان و اینا، تا اینکه یه سفری میاد
همین روم. سال 1510 میاد روم و اصلا اونجا میخوره تو ذوقش، بنده خدا میاد مثلا مرکز معنویت جهان رو زیارت کنه، یا میبینه یه شهری شده روم غرق در تجمل و قدرت طلبی و فساد مالی و اصلا میبینه که این یه تجارتی اونجا وجود داره برای که کلیسا بیاد چیز کنه، برای که موارد مالی اون چی میگن تأمین مالی بکنه. مثلا آمرزش نامه داره میفروشه، آمرزش نامه دقیقا همینه که مثلا یه سند چیزی میدادن، سند کاغذی میدادن، در ازاش پول میگرفتن که گناهاشون در ازای این پول بخشیده بشه. اینو میگفتن آمرزش نامه. و میخوره تو ذوقش این مارتین لوتر و برمیگرده شهرشون و خودشو در کتاب مقدس غرق میکنه و اینقدر میخونه که ببین آقا بالاخره اینجا مرکز معنویت جهان بود، من اینا درست میگن، من درست نمیفهمم کی فلان. و هرچی بیشتر میخونه میبینه نه خیر، اصلا داستان اینا نیست. بر اساس خود همین متن مقدس رستگاری فقط با ایمان، یک جمله در میاد سولافیده که به همون معنی رستگاری با ایمانه و میگه نه خیر، این اساساً این آمرزشنامه میگه که یه مشکل چیزی توی بیزنس مدل یه مشکلی میخوره. میگه ببین کلیسا داره یه چیزی رو میفروشه که اصلا مال خودش نیست، اصلا دست این نیست، چون رستگاری بر اساس اعمال اون طرف میشه، تو نمیتونی رستگاری به یه نفر دیگه بفروشی. و اینجا یه خورده شک میکنه به شیوهی که کلیسا داره پیش میگیره و میگه که نه خیر، شما حق ندارید این آمرزش نامه ها رو بفروشید و اینا. که بعد از اون طرف میبینه نه خیر، اصلا سال 1517 یعنی چقدر، یعنی یه 7 سال حدوداً بعد از سفرش به ایتالیا، میبینه که این جناب پاپ اساساً کمپین طراحی کرده برای فروش آمرزش نامه که از این طرف هم مثلا یوهان تتزل میاد مثلا تو آلمان یه اسلوگنی برای اون کمپین چیز میکنه که با صدای سکه ها و روح از برزخ رها میشود. مثلا شروع میکنه مردم چاپیدن که آقا پول بدین روحتون رو از برزخ خلاص کنیم چون کلیسا خرج داره. و اصلا میبینه این تجارته اصلا دیگه اوج گرفته و اینا چیز میشه. لوتر خیلی لوتیگریش میزنه بالا، چیز اعتراض میکنه که اکتبر 1517 یه ماجرای معروفی، یعنی یه کاری رو انجام میده که بعد خب طبعا خیلی معروف میشه. یه 95 تز یا گزاره، 95 تز یا 95 گزاره ای رو میره میکوبه به در کلیسای ویتنبرگ. این در واقع رسمی بوده که وقتی شما میخواستی استادای الهیات رو به مناظره دعوت بکنی، مینویسی موضوع تو و مثلا پروپوزال تو و میری میچسبونیش به در کلیسا و اینم میره این 95 تا تزش اونجا مینویسه و میره میزنتش به در کلیسای ویتنبرگ که دعوت کنه مناظره کنن. اینجا اون جاییه که ماشین چاپ وارد صحنه میشه. چرا ماشین چاپ هم که یادتون میاد که اساساً از نگاه بیزنسی وارد شده بود دیگه، پروژهش تجارت بود و خیلی هم دقیقاً با همین منطق ژورنالیسم امروز ماشین چاپ هم، یعنی کارگاه چاپخونه هم، کارگاه چاپ یا چاپخونه هم اینجوری بگم بهتره، دنبال محتوای زرد جنجالی رسانه‌ای بوده دیگه. خب این 95 تز هم یکی از محتواهای رسانه‌ای خیلی جنجالی اون موقع به حساب می اومده. شروع میکنه این 95 تز آقای لوتر رو چاپ کردن، اون کارگاه گوتنبرگ در واقع که دیگه دست شاگردشه و یهو وایرال میشه این 95 تز، شیر میشه، وایرال میشه، نمیدونم ریپوست میشه و اینا. و زبانش هم البته چیز بوده دیگه، زبانش هم لاتینه و بعد به آلمانی ترجمه میشه و مثلا چند هزار نسخه از این چاپ میکنن و قشنگ یهو این جناب لوتر از یه راهب گمنام مضطرب مجهز به حس ناکافی بودن یهو تبدیل به بحران ملی میشه توی آلمان و در واقع یهو اونجا
نه اینکه ایداد بیداد انحصار داره انحصار داره لو میره و اصلا از دست کلیسا داره در میاد. خب طبعا از اون طرف در کلیسا هم افرادی مناظره رو قبول میکنن، شروع میکنن با هم مناظره کردن. مثلا یه در واقع توی مجلس ورمز مثلا یکی از معروف ترین مجلس هایی که اینا دارن مذاکره میکنن و اینها. و یهو مثلا تصور کنید که مثلا سال 1521 توی شهر ورمز آلمانیم و اونجا بزرگترین مجلس امپراتوری مقدس روم تشکیل شده. از یه طرف شارل پنجم، جوانترین و قدرتمندترین فرمانروای اروپا نشسته، اطرافش هم همین شاهزاده ها و دوک ها و اسقف ها و نماینده های شهرهای آزاد امپراتوری و اینا جمع شدن و خواهم تصور بکنید که چه یهو مثلا عظمتی و چه تکونی، چه ترکی بر پیکره کلیسا وارد میشه و پروژه در چه سطحی ریاکشن نشون میده، ریاکشن میگیره در واقع. از اون طرف هم یهو همین آقای مارتین لوتر ایستاده که با همین داستان شوریدنش علیه آمرزش نام فروشی و اون 95 تا تزش و اینا اونجا وایستاده، باید حالا از خودش هم دفاع بکنه و اینا. خب در نهایت تو این رفت و برگشتا و بگو مگوها و فلان و اینا همون بلایی که سر سقراط میاد اینجا هم میخوان سر این بیارن دیگه. یعنی مارتین لوتر که خودش اصلا راهبه محکوم میشه و به عنوان یک مرتد شناخته میشه و خب طبعا حکم ارتداد هم مرگ دیگه و بعد تو آتیش بندازنش اینا. ولی لوتر میاد اولین باری که توی دادگاه قرار میگیره، خیلی بامزه است صحنه دادگاهی هم که هست. کتاباش همه چیزایی که نوشته و همه مثلا در واقع محتواشو آوردن در دادگاه ویژه رسانه و ازش 2 تا سوال میکنن. میگن آقا نویسنده این کتابا تویی؟ این سوال اول. و سوال دوم میگه که آیا حاضری از محتواهایی که اینجا نوشتی و بدعت‌هایی که توش مطرح کردی برگردی؟ لوتر اولی رو خب میگه بله طبعا من نوشتم، ولی فکر میکنه و اینا. میگه برای دومی فرصت میخوام. برای دومی فرصت میگیره، میگه اینو بذاریم فکر بکنم ببینم چی میشه و اینا. روز دوم یعنی 18 آوریل برمیگرده به همون تالار رو یه متنی رو میخونه که اول میاد کتاباشو در واقع این بامزه 3 دسته میکنه، فولدر بندی میکنه. میگه ببین این کتابام که کتابایی که درباره ایمان و اعمال نیک نوشتم که خب میگه حتی دشمنام هم معتقدن که اینا کتابای مفیدیه، خب پس اینا میره کنار. یه سری کتابه که علیه پاپ و فساد کلیسا و اینا نوشتم که خب اگر از اینا برگردم در واقع دارم یه قدرت بیشتری به اون استبداد میبخشم. نه، از اینا بر نمیگردم. و یه سری این کتابایی رو علیه افراد مشخص نوشتم و بهشون پریدم و مثلا باشون مخالفت کردم و نقدشون کردم. اینها رو بله اینا رو پس میگیرم به این شکل که میگم میتونستم میخورده مثلا ملایم تر علیه اینا صحبت بکنم. و در واقع میگم این داستانا رو نباف بر ما. اون سال دومی که دیروز ازت پرسیدیم یه جواب داره، آره یا نه. اونجا یه معروفه که یه متنی رو، یعنی در واقع یه تیکه‌ای رو در دفاع از خودش میگه. در دفاع که نه، در جواب میگه که تا زمانی که با شهادت کتاب مقدس یا با دلیل روشن و منطقی قانع نشوم، زیرا من نه به تنهایی به پاپ و نه به شوراها ایمان دارم، چرا که ثابت شده است آنها بارها به خطا رفتند و با خود در تناقض بودند، من به کتاب مقدسی که نقل کردم پایبندم و وجدان من اسیر کلام خداست. من نمیتوانم و نمیخواهم از هیچ چیز برگردم، زیرا رفتن علیه وجدان نه درست است و نه بی خطر. اینجا ایستادم، جز این نتوانم، خداوندا مرا یاری فرما. آمین. و اینجا در واقع دیگه حکم ارتدادش رو میدن. این متن هم معروفه که منسوبه به لوتر که گفته، ولی حالا مضمون از نتیجه معلومه که یه همچین چیزی گفته دیگه.
خب بعد از اینکه مرتد شناخته میشه و حکمش مرگ و اینا، که میان از ورمز برش گردونن و ببرن اعمال قانونش بکنن، یه سری سوار مسلح تو راه به کاروان حمله میکنن و میدزدنش و این خیلی هم سریع پخش میشه که اصلا این دزدیده شد و اینا. ولی این یک آدمربایی ساختگیه که فریدریش شاهزاده ساکسونی اون زمان این آدمربایی رو ترتیب میده و جون لوتر رو نجات میده و لوتر رو به صورت مخفیانه وارد یه قلعه‌ای میکنه، قلعه وارتبورگ، که اونجا توی انزوا اسپانسرش میشه، خرجشو میده و اینا، میگه تو بشین کتاب مقدس رو به آلمانی ترجمه کن. و این ضربه نهایی ماجراست به انحصار کلیسا. به آلمانی ترجمه میشه و از اون طرف هم ماشین چاپ آماده است، سفارش چاپ میگیره و انحصار ماشین چاپ از کلیسا در میاد و اینجاست که پروتستانیسم در مسیحیت متولد میشه. در واقع Im Anfang schuf Gott Himmel und Erde. Im beginning God created the heavens and the earth. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. در واقع شاهزادگان آلمانی که حامی لوترن به تصمیم امپراتورشون که لوتر رو محکوم کرده و اون لوتریانیسم رو ارتداد اعلام کرده اعتراض میکنن و اعتراض کلمش در انگلیسی پروتست دیگه، در حالا لاتین هم همینه، که این شکلی میشه که از اعتراض به رأی دادگاه برای مارتین لوتر پروتستانیسم پیدا میشه. خب این اتفاقی که میفته و انحصار 1000 ساله کلیسا توسط لوتر و همکاریش با ماشین چاپ که اتفاق میفته یه پیامد عظیم و عجیب غریبی رو در اروپا به همراه داره که اساساً ریخت اروپا رو میریزه به هم. اول از همه خب همچنان که واقعاً ما خیلی اقتدار دولت غیر مذهبی نمیبینیم دیگه. وقتی که وحدت مسیحیت تموم میشه، دقیقاً اون وحدتی که اونجا وجود داشته زیر پرچم مسیحیت بوده دیگه. اینا زیر سایه مسیحیت متحد کنار هم داشتن در صلح و آرامش زندگی میکردن و این وحدت دینی که به هم میخوره توی اروپای غربی، که دیگه کلن هم دیگه به هم میخوره که به هم میخوره و برای همیشه از بین میره، یه انشعابی اونجا به وجود میاد که یه چیزی نزدیک یک قرن اونجا جنگ و تو سر و مغز هم میزنن ملت و معروفترینش هم خب جنگای 30 ساله است که توی این جنگا مثلا بالای کنم 7-10 میلیون، آمار اینجوریه که میلیون هاست، خلاصه حالا آمار دقیقی نیست ولی میلیون هاست کشته ها. یه اتفاقی که در پی این میفته، اون وقت یه مفهومی که امروز خیلی ما توی فضای سیاسی و اجتماعی میشنویمش به نام نیشن استیت، دولت ملت، اونجا به وجود میاد که اساساً بعد از اون به هم خوردن وحدتیه که حاصل مسیحیته، که در واقع پادشاه ها و شاهزاده ها و اینا که اونجا هستن که قبلا همه زیر یوغ سیاسی پاپ بودن، دیگه در واقع اون ولایت سیاسی پاپ رو میگن خداحافظ شما، یک کلیسای ملی، یعنی از دین بر نمیگردن، فقط دیگه میگن این یوغ سیاسی پاپ رو ما قبول نداریم، پاپ اونجا باشه، احترامش سر جای خودش، ولی ما دیگه به لحاظ سیاسی نمیخوایم دستور از پاپ بگیریم. کلیساهای ملی میسازن، هر در واقع شهری یا در واقع هر کشوری، هر ملتی بهتره بگیم، هر ملتی کلیسای ملی خودشو میسازه. کلیسای کاتولیکی که اونجا وجود داره رو در واقع مصادره میکنه اموالشو و قدرتشو تقویت میکنه و این شکلی میشه که اصلا ظهور دولت ملت به وجود میاد. و اینجا هم یه نکته خیلی بامزه‌ای وجود داره. بامزه از این جهت که ما تحلیل جامعه شناسی میتونیم ازش بکنیم دیگه. خوراک میده، هرچی به من خوراک بده من خوشم میاد. که این پروتستانی که راه میفته
اصرارش چیه؟ اصلا این پروتستان موضوع لوتر این بود دیگه. موضوع لوتر این بود که نخیر آقا، ارتباط با کلام خدا، ارتباط با کتاب مقدس باید بیواسطه باشه. یعنی آدم‌ها خودشون باید شخصا کتاب مقدس رو بخونن و برداشت بکنن. لازم نیست الزاماً بیان پیش من روحانی، بیان پیش من کشیش از من بپرسن تا بفهمن این کلام خدا چی میگه. خودشون عقل دارن، میتونن تصمیم بگیرن، برداشت بکنن و برداشت شخصیشون رو زندگی بکنن و این راه رو این اجازه رو خود کتاب مقدس به اینا میده. منتها یه پیش شرطی داره، اینه که آدما بتونن کتاب مقدس رو بخونن. در نتیجه اون وقت یه سری جنبش های سواد آموزی و اینها هم راه میفته. دوباره اصرار به سواد، آموزش عمومی و همگانی دوباره اینجا به وجود میاد. و این حالا چی رو در پی داره؟ این که راجع به ایران هم میشه این تحلیل که آقا هر چی آدما مثلا اوضاع اقتصادیشون بهتر شد، چیز بودن، مذهبی تر شدن. در حالی که این یه تحلیل به نظر من میاد نادرستیه، برای اینکه خب اینجا داریم شکل ارگانیکش رو میبینیم دیگه. اصلا اون پروتستی که ایجاد شده، اون جنبش، اون چیز فقط برای این بوده که ملت کتاب مقدس بخونن. اصلا این چیز دیگه نمیخواستن بخونن، هدف دیگه ای نداشته. مثلا با هدف آزادی ادبیات که مثلا برای دفاع از ادبیات اسپانیا که بلند نشده، یا برای دفاع از مثلا فلسفه آلمان بلند نشده. مارتین لوتر که بلند شده اعتراض کرده که آقا کلیسا، تو این کتاب مقدس رو باید بذاری مردم بخونن. در نتیجه خب وقتی جنبش هم راه میفته، سواد دوباره از انحصار کلیسا خارج میشه، خب همه جمع میشه دور کتاب مقدس دیگه. تو ایران هم همین اتفاق میفته. یعنی طبقه ثروتمند، طبقه نخبه جامعه، نخبه اقتصادی سیاسی منظورمه، وقتی روحانیونن، خب مسلما وقتی که میخواد سواد اتفاق بیفته، خب سواد انحصارش دست اینا بوده دیگه. خب طبعا ملت باید کتابای مذهبی بخونن، کتابایی که اینا دوست دارن بخونن. نه که منکر اون نمیشم که زور و اجبار وجود داره، ولی بخش زیادیش هم مثلا بدون زور و اجبار خیلی ارگانیک اتفاق میفته. خب و این در واقع منتها باید حواسمون باشه که آقا، چون یه تفسیری هم هست که این داستان لوتر و اینا ریشه های لیبرالیسم رو میتونیم درش ردشو بزنیم. باید توجه بکنیم که آقا نخیر، این لوتر به نوعی بعدن میتونیم بگیم با چند واسطه لیبرالیسم رو بهش وصل بکنیم. اما اینکه آزادی که لوتر میفهمه از ماجرا، میفهمه یعنی ابراز میکنه و بهش اعتقاد داره، یه آزادی صرفاً معنویه. اصلا آزادی به معنای سیاسی نیست. توی مثلا یه نمونه‌ای که ازش هست میبینیم که چقدر آدم جزمی و چقدر دوگم و چقدر متعصبیه. اصلا اون لیبرالیسمی که الان وجود داره اصلا نمیشه به این ربط داد. و مثلا زمانی که کشاورزا، دهقانا با یه در واقع اشاره به گفتارش درباره آزادی مسیحی که همون ایدهشه که آدم خودشون باید آزاد باشن در برداشت از کتاب مقدس، دهقانا بلند میشن علیه اربابان، به قولن علیه زمیندارا، فئودالا قیام میکنن. بعد لوتر توقع میره که خب بیا داداش حمایت کن دیگه، اینا ما متنای تو رو، سخنرانی تو رو شنیدیم، قیام کردیم. نه تنها حمایت نمیکنه، اصلا یه رساله معروفی مینویسه علیه انبوه دهقانان دزد و قاتل و میگه نه خیر، شاهزادگان گرامی لطفاً بدون رحم اینا رو در هم بکوبید و سر ببرید. خیلی هم چیز قاطع. ولی آره بعدن حالا میره و این داستان منجر میشه در چند چرخ دیگه که میزنه، به نوعی میشه گفت که بنای لیبرالیسم هم همین جاها داره گذاشته میشه که اول انحصار باید از کتاب مقدس در بیاد، بعد میگه نه خیر، خب اصلا کلا چرا انحصار برداشت از کتاب مقدس در بیاد، انحصار برداشت از همه چی در بیاد، اصلا از کلش انحصار در بیاد. خلاصه اینجوری. این هم در واقع یک سیر دیگری بود از اینکه یک رسانه جدید با امکان تکثیری که به وجود میاره، چه نظمی رو که حتی 1000 سال این نظم برقراره میتونه به هم بزنه و موافقت مخالفت هاشو در واقع دیدیم و دیدیم که آنچه که باعث میشه یک نظامی
امکان داشتن یک رسانه‌ای مثل ماشین چاپ رو داشته باشه، یک نظام فلسفی است که خودش رو همه جا بازتاب میده، از جمله در خطی که اون خط میشه بستر ایده‌ای برای ماشین چاپ. و نگاه کردیم که به لحاظ فلسفی اساساً چه تفاوتی در خط فارسی و خط لاتین هست که با وجود اینکه ماشین چاپ قبلا وجود داشته به لحاظ مکانیکی فیزیکی، اما اون تکونی که در جهان اتفاق میفته باید فکر و اون روح فرهنگی به اضافه تکنولوژی با هم باشه. خود تکنولوژی صرفاً کاری نمیکنه. تا اپیزود بعدی در تماس.